توی این قسمت هم یادمون باشه هم از اینها استفاده کنیم برای این قسمت، هم یک کپی بگیرم ازش اینجا بذارم افقیش کنم که نشون بده ما صفحات بیشتری داریم توی کار. میتونید حتی چیزی که اینجا طراحی میشه با این متفاوت باشه. هم قرار شد فیل رو برداریم ازش و پنجمین گزینه رو فیلش رو فعال کنیم. خب بیام سراغ صفحه بعدی. صفحه بعدی رو میخوام باز عکس بذارم. این دفعه فرض رو میگیریم که میخوایم یه عکس خانوادگی بذارم یا هر چیز دیگه ای، ولی نمیخوام واضح بیفته توی کار. مثلا چه این عکس رو بردارم. عکس ها هر چقدر مثلا با موضوعتون مرتبط تر باشه بهتر. میتونم چنین کاری رو انجام بدم. خب چه اتفاقی میفته؟ دوتا رو با هم انتخاب کنم و ماسک ویت شیپ رو بزنم. توی خود شکل قرار میگیره. پس دلیل این که ما توی شکل ها قرار میدیم به خاطر اینکه راحت بتونیم اینها رو عکس رو که همینجا مستقیم کراپ کنیم، نخواهیم وارد نرم افزار فتوشاپ بشیم و این ابعاد رو تعیین کنیم. خب یک کپی میگیرم از مستطیلم، کنترل سی کنترل وی، بعد عکس رو از توش در میارم، آن گروپ ماسک میکنم، این رو برمیدارم. خب این عکس رو هم میام اینجا یه گزینه داریم به اسم بک‌گراند بلر. خب زمانی که میزنم بک‌گراند من محو میشه. میتونم مقدار محوی رو اینجا مشخص کنم، مقدار روشنایی رو مشخص کنم چقدر باشه و اوپاسیتی این کار رو. خب چرا این کار رو میکنم؟ به خاطر اینکه هم یه بک‌گراند خوب داشته باشم، هم بعدا این فرمی که میخوام اینجا ایجاد کنم روی این کار برای کارم جالب باشه. خب این رو انتخاب میکنم، ابزار تکست رو هم برمیدارم، مثلا نام و فامیل، این رو راستچین میکنم، میام مثلا دانا استفاده میکنم، فقط رنگش رو مثلا ممکنه متفاوت کنم، مثلا مشکی بزنم. ممکنه این کادر رو گوشه هاش رو کمی گرد میکنم. با کلیدهای جهتی این کار میکنم که این هم یه روش دیگه است تا ببینید. این رو الاین میکنم، به اندازه 6 تا میبرم داخل. میگم مثلا شما اگه چنین کاری رو انجام بدین احساس میکنید مثلا بیرون افتادگی داره، ولی اگر این رو به اندازه خیلی کم داخل بیاریم درست میشه. خب مجددا اینها رو انتخاب میکنم، کنترل جی و ریپیت گروپ رو میزنم. چنین چیزی رو توی کار داریم. فرض کنید این هم پروژه ما میشه. ایمیل، شماره همراه، متن ایمیل، متن درخواست، هر چیزی که حالا مشتری بهتون میده یا توی جاهای مختلف میبینید. خب این میشه این قسمت از کار. میارم اینجا قرار میدم.
آن گروپ کلید رو میزنم و متن درخواستم رو کادرش رو بزرگتر کنم. خب 2 تا باتن میخوام یا 2 تا دکمه. باتن رو قبلا داشتم اینجا. ارسال. مثلا این رو آلترا بولد، رنگش رو سفید و کمی هم جابجا میکنم تا اون چیزی که میخوام رو به دست بیارم. این هم از این. خب یه چیزی رو مثلا اینجا در نظر بگیر. من وقتی باتمم رو 3 طرفش رو گرد کردم، یه طرفش رو گوشه دار، توی طراحی ها هم سعی میکنم چنین حالتی رو داشته باشم. مثلا این یکی گوشه رو هم میذارم روی 60 تا اون حس همبستگی رو داخل خودش داشته باشه. این یکی هم همینطور. خب این کاری که توی طراحی هاتون رعایت کنید، کار هم زیباتر میشه هم بهتر میشه. خب اطلاعات تماس هم ممکنه این طرف بذارین. کنترل سی کنترل وی، بیام اینجا. ارتباط با ما، مثلا آدرس تهران، پروژه آزادی، طبقه 3، واحد 304، تلفن 021 32 32 32، موبایل یا شماره همراه بنویسین 0912 32 32 32 32 3. 2 تا رقم اضافه تر دارم. خب ممکنه 2 تا شماره همراه داشته باشین. 32 32 32 32. خب فکر می‌کنم این هم 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. توی اطلاعات وارد کردن خیلی دقیق باشیم. ممکنه یک رقم باعث بشه که کل کار از بین بره. حالا چون کار چاپی نیست اصلاح میشه، ولی تو کارهای دیگه این حالت رو نداریم. 32 32 32. خب تلفن موبایل فکس 021 86 96 32 32. ایمیل هم که میتونم بذارم همینجا، مثلا نمونه فوتوگرافی یا مثلا info @ نمونه فوتوگرافی .com and حالا وبسایت هم میتونین بذارین. حالا وبسایت نمونه فوتوگرافی .com. این هم از اطلاعاتی که اینجا داشتیم. فقط یادتون چون فارسی هست، حالا یا افزونه بعدا نصب میکنیم یا به صورت دستی این اطلاعات رو درست وارد میکنیم. آیکون شبکه اجتماعی هم ممکنه همینجا قرار بگیره. یه مورد دیگه هم هست، ممکنه شما کل تصویرتون بلر نشه، مثلا چنین حالتی داشته باشه، چنین کاری رو انجام بدین. بستگی به اون نظر خودتون داره تا به چه صورت این کار ایجاد بشه.
فقط یادتون باشه مثلا چنین نوشته هایی یا چنین چیزهایی توی کار از بین نره و دیده بشه. من اینها رو گروپ میکنم و توی کارم جا میکنم. جدای از این یه سری اطلاعات هم ممکنه مثل آیکون های تلگرام، واتساپ یا چیزهای دیگه هم باشه. اونها رو هم میتونید اینجا قرار بدیم. بذارید من ببینم. تلگرام آیکون، یا مثلا اینستاگرام. ببینم اینستاگرام آیکون. خب من این رو میذارم و این ستا رو میذارم که شما فقط ببینید. اگر الان نگاه کنید اینجوری بذارم چه اتفاقی میفته. همون مشکلی که دارم، همه سایزهای متفاوت. پس کاری که انجام میدم قبل از اینکه اینها رو وارد کنم مکانشون رو مشخص میکنم. ریپیت گرید رو میزنم. ممکنه فیلو چیز نداشته باشیم، اشکال نداره. و آیکون ها رو میارم. یه جمله معروف هم می نویسیم. ما را در شبکه های اجتماعی دنبال کنید. یادتون باشه اگر مثل چنین کاری عکس ها سایزشون متفاوت یا کارها متفاوت بود، حتما ادیت یا ویرایش خودتون انجام بدید. یه جای دیگه هم اشکال داشت کارمون، تغییر نداده بودیم، اون هم این قسمت بود. اگر میبینیم مثلا چنین حالتی ایجاد نمیشه، میتونیم اون رو پایین ببریم. این لازم نیست که تغییر اندازه بدیم یا توی چنین کاری آلت رو نگه داریم و کار رو به این صورت تغییر بدیم. همینطور اینجا دوبار کلیک، آلت رو نگه داریم و این تغییر رو انجام بدیم. خب توی سایتامون چیز خاص دیگه ای نمونده و فقط این رو هم بیارم آلت اینجا قرار بدم، کنترل شیفت پیج آپ، آلت رو میگیرم، حرکت میدم، کنترل شیفت کروشه. کیبوردم انگلیسی باید باشه. اگر مشکل خوردین مثلا دیدین عمل نمیکنه، به خاطر مشکلاتیه که داریم دیگه. این هم از این قسمت کار و بریم سراغ بقیه موارد. خب ایرادا رو حتما برطرف کنیم. مثلا من اینجا احساس میکنم
نوشته ها بهتره، مثلا شاید سفید باشن بهتره. و همون این کار رو انجام میدم. این هم از سایت 6 صفحه‌ای که ما ایجاد کردیم. برای شروع کار تعداد صفحات رو زیاد نگیرین، مطالب رو زیاد نگیرین، ولی سعی کنید تا جایی که میتونید کارها رو درست انجام بدین تا به اون نتیجه دلخواهتون برسین. همینطوری مثل صفحه دوم که ما یک دفعه با حالت قبلی طراحی کردیم، یک دفعه با یه حالت خوب، کارها رو توی حالتهای متفاوت طراحی کنید تا نتیجه رو ببینید و بازخورد خودتون رو هم داشته باشید. توی آموزش بعدی میریم سراغ طراحی صفحات به صورت تکی و طراحی برای حالت موبایلی.